بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنام خداوند بخشنده و مهربان به نهایت بارحم. خداوند همه این بیمارایی که این حال در جامعه هستند، خداوند اینها را شفای کامل عاجل عطا بفرما. و این برادرانی که بیماری روحی هستند، خداوند اونها را شفای کامل عاجل عطا بفرما. که یعنی بسیاری اکثریت برادران در همین بیماری که در جامعه هست، از سبب همین بیماری زیق شدن، اکثریتشون داخلشون جین در آمدگیه. جین در بسیاری حالت ها در بدن انسان میدارد، در حالت زیقی، در حالت ترس، در حالت خرسندی بعد واردی بدن انسان میشه. بعد اون خاطر دوستانی عزیز با احتیاط باشین، زیقی نکنین. انشاءالله که هر یک مصیبتی بالای ما میوشه جانب الله سبحانه و تعالی نوشته کرده که این مصیبت رو. با اون خاطر انشاءالله در هر لحظه و زمان با صبر باشیم، خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه. بسیاری برادرها اصلا خداوند شفاشون بده، روزش تقریبا 3-4 نفره میخونیم جین دارن. الله عزوجلال اونها را شفای کامل عاجل عطا بفرماید. برای اون که مثال برای ما و شما ضرر جین نرسه، باید که هر روز بعد از نماز، یعنی بعد نماز صبح، بعد نماز بامداد، همین دعاها را بخونیم. یعنی بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. 3 مرتبه این را بخونیم. و 3 مرتبه دیگه اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. با این دعاها را 3 مرتبه هر سحر هر بیگاه باید بخونیم و اذکار صباح و مساء باید بخونیم، تا اینکه یگان چی برای ما ضرر نرسانه. اکثریت برادرانی که جین دارن اونها اهل نماز نیستن، از نماز دورن. وقتی که انسان که الله سبحانه و تعالی را فراموش کرد، نماز نخوان، روزه نگرفت، نسوا الله فنسیهم. هر شخصی که الله ذوالجلال فراموش کرد، الله سبحانه و تعالی او را هم نیز فراموش میکنه. با همون خاطر هر شخصی که نماز بامداد خواند، من صلى صلاة الصبح هو فی ذمة الله، هر شخصی که نماز بامداد را ادا کرد، نماز بامداد را خواند، او در ذمه خداوند است. خداوند او را با گردن میگیره، خداوند او را با کله میگیره که او بنده من یگان چی آزاری نمیده. و حدیث رسول خدا صلی الله علیه وسلم که هر شخصی که این دعا را خوند 3 مرتبه، اللهم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزینة عرشه ومداد كلماته. هر شخص میره بعد از هر یک نماز بخونه 3 مرتبه، انشاءالله الله سبحانه و تعالی تا نماز دیگر الله او را حفاظت میکنه، یگان چی او را ضرر نمیرسونه. از خانه که بیرون شیدین، در تنهایی باشین یا که از خانه برآمدین، بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو زل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي ولا حول ولا قوة إلا بالله فتبارك الله أحسن الخالقين. از خانه بیرون شدین این دعاها را بخونین. یا که در درون ماشین شدین، بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ان شاء الله که ساق سالم به جو مکانتان میرسین. اسلام برای ما همین چیزها را بگیم فهماندگیه، یعنی که ما همین چیزها را نمیخوانیم، بعد برای ما داخل بدن ما جین میشه و دیگه و دیگه و دیگه. با اون خاطر دوستانی عزیز، هر کجایی که باشین این دعاها را بخونین، انشاءالله که امیدوار هستیم که یگان چی برای شما ضرر نمیرسانه. هر آن چیزی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای ما و شما میگه، این یعنی حکمت داره. با والله که هر آن چیزی که رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه تجربه کنین، این یک حکمت بزرگ داره. رسول خدا صلی الله علیه و سلم و ما ينطق عن الهوى، الله سبحانه و تعالی میگه او از آسمان، یعنی گپ های بیهوده نمیزنه، آسمان سخن نمیکنه. این هو الا، هر آن چیزی که الله سبحانه و تعالی برای او وحی میکنه، آن چیز برای ما و شما میرسونه. و اون خودی دوستانی عزیز، پیش از خواب رفتن سوره فاتحه را بخونین. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هفت مرتبة بخونين. وسورة آية الكرسي بعضی بردارا آية الكرسي خطا میخونن، همین حرکت کنین یعنی خوب ازیاد کنین و انشاءالله که بخونینش در هر یک کلمه هم ثواب میگیرین، هم انشاءالله که تا سحر یگان چی برای شما ضرر نمیرسانه و یگان خواب دهشتناک نمیبینین. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اکثریت مردم خطایی در اینجا دارن وسع کرسیه السماوات و ما فی الارض میگن. اینجا خطای دوستان عزیز، اهمیت بتین وسع کرسیه السماوات والارض، همین اهمیت بتین. و در سوره آمن رسول بعضی برادرها خطا دارن، همون اهمیت بتین. و 3 مرتبه یا که 5 مرتبه که 7 مرتبه آیت الکرسی را بخونین ان شاء الله، و بعدا آخر سوره بقره 2 آیت شه آمن الرسول از ان شاء الله که میخونم میتونید که با همراه ما تکرار کنین ان شاء الله که ازیاد کنین. و در آخر ویدیو ان شاء الله که همین سوره ها را یعنی آیت الکرسی قطعه آمن الرسول آهسته آهسته چند مرتبه تکرار میکنم، میتونید که با همراه ما تکرار کنین ان شاء الله که امیدوار هستم که حفظ میکنین این آیات را، یعنی ازیاد میکنین نيزوز ازیادشون میکنین بإذن الله سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. المهم يكم همين دعاء رازيوت كنينكي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. این دعا را هر سحر و هر بیگاه انشاءالله که 3 مرتبه بخونین، یگان چی باذن الله سبحانه و تعالی برای شما ضرری نمیرسانه، نه جین نه سحر و جادو و نه دیگه و دیگه و دیگه. باذن الله سبحانه و تعالی حفاظت میکنه ما و شما را. با همراه ما میتونید تکرار کنین تا اینکه انشاءالله ازیاد کنین. بسم الله الذي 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 لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اگر 5 دقیقه خود رو صرف کنی انشاءالله که امیدوار هستم که ازیادش میکنین. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. خداوند همه ما و شما را حفاظت بگردانه و این دعا را از یاد کنید و انشاءالله که اگر برای شما مهم باشه مفید باشه انشاءالله که بنویسین. بسیاری دعاهایی که برای ما و شما ضروره اینها را انشاءالله که همین خیلی میخونم و انشاءالله که امیدوار هستم که در آینده درس کنیم تا اینکه با همراه ما تکرار کنیم و خطاگی خود را اصلاح کنیم. باقی در امان الله باشین، با دعا باشین، از دعای صالحتان ما را فراموش مکنین که دعا خود عبادت است. الدعاء مخ العباده. دعا این مغز عبادته. در حق جمله مسلمانان با دعا باشین و ما را نیز از دعای صالحتان فراموش نکنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.